به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل نهم. چگونه میتوان از نیروی ذهن ناخودآگاه خود برای کسب ثروت استفاده کرد؟ اگر مشکل مالی دارید، اگر می‌خواهید زندگی خود را تأمین کنید، به این معنی است که ذهن ناخودآگاه خود را متقاعد نکرده اید که همیشه مقدار زیادی و بسیاری از آنها را برای ذخیره خواهید داشت. شما مردان و زنانی را میشناسید که چند ساعت در هفته کار میکنند و پولهای خارق‌العاده‌ای میگیرند. آنها سخت تلاش یا بردگی نمیکنند. این داستان را باور نکنید که تنها راه ثروتمند شدن شما عرق جبین و سخت کوشی است. اینطور نیست. شیوه زندگی بدون زحمت بهترین است. کاری را که دوست دارید انجام دهید و آن را برای لذت و هیجان آن انجام دهید. من یک مدیر اجرایی را در لس آنجلس می شناسم که سالانه $75,000 حقوق می گیرد. سال گذشته او با دیدن دنیا و نقاط زیبای آن به یک سفر دریایی 9 ماهه رفت. او به من گفت که موفق شده ذهن ناخودآگاه خود را متقاعد کند که ارزش این همه پول را دارد. او به من گفت که بسیاری از افراد سازمان او با دریافت حدود $100 در هفته بیش از او در مورد تجارت می دانستند و می توانستند آن را بهتر مدیریت کنند، اما آنها هیچ جاه طلبی، ایده خلاقانه‌ای نداشتند و به عجایب ذهن ناخودآگاه خود علاقه‌مند نبودند. ثروت از ذهن است. ثروت صرفاً یک اعتقاد ناخودآگاه از طرف فرد است. شما با گفتن من یک میلیونر هستم میلیونر نخواهید شد. شما با ایجاد ایده در ذهنیت و ثروت خود به یک فرد آگاه نسبت به ثروت تبدیل خواهید شد. ابزار نامرئی پشتیبانی شما. مشکل بیشتر مردم این است که آنها هیچ وسیله پشتیبانی نامرئی ندارند. وقتی تجارت از بین می رود، بورس افت می کند یا سرمایه گذاری خود را از دست می دهند. درمانده به نظر می رسند. دلیل چنین ناامنی این است که آنها نمی‌دانند چگونه ذهن ناخودآگاه را به کار بگیرند. آنها با انبار تمام نشدنی درون آشنا نیستند. مردی با ذهنیت فقیر خود را در شرایط فقرآمیز قرار می‌دهد. مرد دیگری با ذهنی پر از ایده‌های ثروت با هر آنچه احتیاج دارد احاطه شده است. هرگز در نظر گرفته نشده بود که انسان باید یک زندگی فقیرانه داشته باشد. شما می توانید ثروت هر آنچه لازم دارید و مقدار زیادی پسنداز داشته باشید. کلمات شما قدرت پاکسازی ذهن شما از ایده های غلط و القای ایده های درست را به جای آنها دارد. روش ایدئال برای ایجاد آگاهی از ثروت. شاید هنگام خواندن این فصل میگویید من به ثروت و موفقیت احتیاج دارم. این کاری است که شما انجام میدهید. حدود 5 دقیقه با خود 3 یا 4 بار در روز تکرار کنید. ثروت، موفقیت. این کلمات قدرت فوق‌العاده‌ای دارند. آنها نمایانگر قدرت درونی ذهن ناخودآگاه هستند. ذهن خود را بر این قدرت قابل توجه درون خود
تثبیت کنید. سپس شرایط و موفقیت متناسب با ماهیت و کیفیت آنها در زندگی شما آشکار می شود. شما نمی گویید من ثروتمند هستم. شما در قدرت واقعی خود هستید. وقتی می گویید ثروت، هیچ تعارضی در ذهن وجود ندارد. به علاوه وقتی به ایده ثروت بپردازید، احساس ثروت در شما ایجاد می شود. احساس ثروت تولید می کند. این را همیشه به خاطر داشته باشید. ذهن ناخودآگاه شما مانند یک بانک است، نوعی مؤسسه مالی جهانی. آنچه را که سپرده می کنید یا روی آن اثر می گذارید، خواه ایده ثروت باشد یا فقر، آن را بزرگ می کند. ثروت را انتخاب می کند. چرا اظهارات شما در مورد ثروت شکست می‌خورد؟ من در طول 35 سال گذشته با افراد زیادی صحبت کردم که شکایت معمول آنها این است: من هفته‌ها و ماه‌ها گفتم من ثروتمندم، سعادتمندم و هیچ اتفاقی نیفتاده است. من کشف کردم که وقتی آنها گفتند من سعادتمندم، من ثروتمند هستم، آنها در درون خود احساس کردند که به خود دروغ میگویند. یک مرد به من گفت من تایید کردم که سعادتمند هستم تا زمانی که از این حرف خسته شدم. اکنون اوضاع بدتر شده است. من میدانستم که وقتی این جمله را گفتم بدیهی است که درست نیست. اظهارات وی توسط ذهن آگاه رد شد و کاملا مخالف آنچه در ظاهر تایید و ادعا کرد آشکار شد. تایید شما هنگامی که خاص باشد و درگیری ذهنی یا مشاجره ایجاد نکند، بهترین نتیجه را میگیرد. از این رو گفته های این مرد اوضاع را بدتر کرد، زیرا فقدان او را نشان میداد. ذهن ناخودآگاه شما آنچه را که واقعا واقعی میدانید و نه فقط کلمات یا گفته های بی اساس را میپذیرد. ایده یا باور غالب همیشه توسط ذهن ناخودآگاه پذیرفته می شود. چگونه از درگیری ذهنی جلوگیری کنیم؟ روش زیر روش ایدئال برای غلبه بر این درگیری برای کسانی است که این دشواری را دارند. این جمله عملی را به طور مکرر خصوصا قبل از خواب بیان کنید. روز و شب من در تمام علایقم پیشرفت می کنم. این تصدیق هیچ استدلالی را بر نمی انگیزد، زیرا با برداشت ذهن ناخودآگاه شما از کمبود مالی منافاتی ندارید. من به یکی از تاجران که فروش و دارایی او بسیار کم بود و بسیار نگران بود پیشنهاد کردم که در دفتر کار خود بنشیند، ساکت شود و این جمله را بارها و بارها تکرار کند: فروش من هر روز بهتر می شود. این بیانیه شامل همکاری ذهن آگاه و ناخودآگاه است. نتایجی را به دنبال داشت. چک‌های سفید را امضا نکنید. شما چک‌های سفید را امضا می‌کنید وقتی جمله‌هایی را می‌گویید مانند به اندازه کافی موجودی ندارم، کمبود وجود دارد، من به خاطر رهن خانه را از دست خواهم داد و غیره. اگر پر از ترس از آینده باشید، در حال نوشتن یک چک سفید نیز هستید و شرایط منفی را برای خودتان جذب می کنید. ذهن ناخودآگاه شما ترس و بیانیه منفی شما را به عنوان درخواست شما در نظر می گیرد و به روش خود پیش می رود تا موانع، تأخیرها، کمبودها و محدودیتها را در زندگی شما ایجاد کند. ذهن ناخودآگاه شما بهره کاملی به شما می دهد. به کسی که احساس ثروت دارد، ثروت بیشتری اضافه خواهد شد. به کسی که احساس کمبود دارد، کمبود بیشتری اضافه خواهد شد. ذهن ناخودآگاه شما هر آنچه را در آن
قرار می دهید ضرب و بزرگ می کند. هر روز صبح همانطور که بیدار می شوید فکرهای سعادت، موفقیت، ثروت و صلح را سپرده کنید. این مفاهیم را تثبیت کنید. هرچه بیشتر ذهن خود را با آنها مشغول کنید، این افکار سازنده به عنوان رسوباتی در ذهن ناخودآگاه شما راه یافته و فراوانی و شکوفایی را به بار می آورد. چرا هیچ اتفاقی نیفتاده است؟ من میشنوم که میگویی اوه من این کار را کردم و اتفاقی نیفتاد. شما نتیجه‌ای نگرفتید، زیرا شاید 10 دقیقه بعد در افکار ترس فرو رفتید و خوبی‌های مورد تایید خود را خنثی کردید. وقتی یک دانه را در زمین قرار می دهید آن را حفر نمی کنید، می گذارید ریشه بزند و رشد کند. مثلا فرض کنید شما می خواهید بگویید من قادر به پرداخت آن نخواهم بود. قبل از اینکه فراتر از این بروید که من نمی توانم، جمله را متوقف کنید و روی جمله سازنده متمرکز شوید، مانند روز و شب. من در همه کارهایم پیشرفت می کنم. منبع واقعی ثروت. ذهن ناخودآگاه شما هیچ وقت از نظر ایده کمبود ندارد. در آن تعداد بیشماری ایده وجود دارد که می تواند به ذهن آگاه شما سرازیر شود و از راه‌های بیشماری به عنوان پول نقد در جیب شما ظاهر شود. این روند بدون توجه به بالا رفتن یا پایین آمدن بازار سهام یا افت ارزش پوند استرلینگ یا دلار در ذهن شما ادامه خواهد داشت. ثروت شما هرگز وابسته به اوراق قرضه، سهام یا پول در بانک نیست. البته اینها فقط نمادهایی هستند که لازم و مفید هستند، اما فقط نمادهایی هستند. نکته‌ای که می‌خواهم بر آن تأکید کنم این است که اگر ذهن ناخودآگاه خود را متقاعد کنید که ثروت مال شماست و همیشه در زندگی شما در گردش است، بدون توجه به شکلی که به دست می‌آید، همیشه و به ناچار آن را خواهید داشت. تلاش برای یکی کردن دخل و خرج و علت واقعی آن. افرادی هستند که ادعا می کنند همیشه در تلاشند تا زندگی خود را تأمین کنند. به نظر می رسد که آنها برای انجام تعهدات خود یک نزاع عالی دارند. آیا به مکالمه آنها گوش داده اید؟ در بسیاری از موارد مکالمه آنها در همین راستا انجام می شود. آنها دائما کسانی را که در زندگی موفق شده اند و سرهای خود را بالاتر از جمعیت بلند کرده اند محکوم می شود. شاید آنها می گویند اوه آن شخص راکت دارد، او بیرحم است، او یک کلاهبردار است. به همین دلیل است که آنها کمبود دارند. آنها آنچه را که آرزو می کنند و می خواهند محکوم می کنند. دلیل این که آنها در مورد همکاران سعادتمندترشان اعتقاد می کنند این است که آنها به رفاه دیگران غبطه می‌خورند و چشم طمع دارند. سریع‌ترین راه برای بال زدن و از بین بردن ثروت اعتقاد و محکومیت دیگران است که ثروت بیشتری از شما دارند. یک مانع مشترک برای رسیدن به ثروت. یک احساس وجود دارد که عامل کمبود ثروت در زندگی خیلی هاست. بیشتر مردم این را به سختی می آموزند. این حسادت است. به عنوان مثال اگر می بینید که رقیبی مبالغ هنگفتی را در بانک واریز می کند و شما فقط مبلغ ناچیزی برای سپرده‌گذاری دارید، آیا این باعث حسادت شما می شود؟ راه غلبه بر این احساسات این است که با خود بگویید آیا این فوق‌العاده نیست؟ من از سعادت آن شخص خوشحال می شوم. برای او آرزوی ثروت بیشتر و بیشتر دارم.
قبول کردن افکار حسودآمیز ویرانگر است، زیرا شما را در موقعیت بسیار منفی قرار می‌دهد. بنابراین ثروت به جای اینکه به سمت شما برود، از پیش شما می‌رود. اگر تا به حال از رفاه یا ثروت زیاد دیگری اذیت و آزار شده اید، بلافاصله ادعا کنید که واقعاً از هر راه ممکن برای او ثروت بیشتر آرزو می‌کنید. این باعث می‌شود افکار منفی در ذهن شما خنثی شود و باعث می‌شود ثروت بیشتری با قانون ذهن ناخودآگاه خود به سمت شما بیاید. پاک کردن یک بلوک بزرگ ذهنی برای رسیدن به ثروت. اگر نگران و منتقد شخصی هستید که ادعا می‌کنید غیر صادقانه پول در می‌آورد، دیگر نگران او نباشید. شما می‌دانید که چنین شخصی از قانون منفی ذهن استفاده می‌کند. قانون ذهن از او مراقبت می‌کند. مراقب باشید به دلایلی که قبلا ذکر شد از او انتقاد نکنید. به یاد داشته باشید سد راه یا مانع رسیدن به ثروت در ذهن خود شماست. اکنون می‌توانید آن بلوک ذهنی را از بین ببرید. این کار را ممکن است با داشتن روابط خوب روحی با همه انجام دهید. بخوابید و ثروتمند شوید. همانطور که شب میخوابید، روش زیر را تمرین کنید. کلمه ثروت را بی سر و صدا به راحتی و با احساس تکرار کنید. این کار را بارها و بارها انجام دهید، درست مثل لالایی. با یک کلمه ثروت خود را بخوابانید. شما باید از نتیجه حیرت زده شوید. ثروت باید به صورت ناگهانی و خیلی زیاد به سمت شما سرازیر شود. این مثال دیگری از قدرت جادویی ذهن ناخودآگاه شماست. با قدرت ذهن خود به خود خدمت کنید. 1. تصمیم بگیرید که از راه آسان با کمک ذهن مصون از خطای ناخودآگاه خود ثروتمند شوید. 2. تلاش برای به دست آوردن ثروت از طریق عرق جبین و سخت کوشی یکی از راه‌های تبدیل شدن به ثروتمندترین مرد در قبرستان است. شما مجبور نیستید سخت تلاش کنید یا برده باشید. 3. ثروت یک اعتقاد ناخودآگاه است. ایده ثروت را در ذهنیت خود بسازید. 4. مشکل بیشتر مردم این است که آنها هیچ وسیله پشتیبانی نامرئی ندارند. 5. کلمه ثروت را حدود 5 دقیقه قبل از خواب به آرامی و بی سر و صدا برای خود تکرار کنید و ذهن ناخودآگاه شما در تجربه شما ثروت را به ارمغان می آورد. 6. احساس ثروت تولید می کند. این را همیشه به خاطر داشته باشید. 7. ذهن خودآگاه و ناخودآگاه شما باید موافق باشد. ذهن ناخودآگاه شما آنچه واقعا احساس می کنید درست است را می پذیرد. ایده غالب همیشه توسط ذهن ناخودآگاه شما پذیرفته می شود. ایده غالب باید ثروت باشد، نه فقر. 8. شما می توانید با تایید مکرر روز و شب و در تمام علایقم پیشرفت می کنم بر هر درگیری ذهنی در مورد ثروت غلبه کنید. 9. فروش خود را با تکرار این جمله بارها و بارها افزایش دهید. فروش من هر روز بهبود می‌یابد. من هر روز پیشرفت می‌کنم و ثروتمندتر می‌شوم. 10. نوشتن چک‌های سفید مانند به اندازه کافی موجودی ندارم، کمبود وجود دارد و غیره را متوقف کنید. چنین عباراتی ضرر شما را بسیار بزرگ و چند برابر می کند. 11. افکار سعادت،
ثروت و موفقیت را در ذهن ناخودآگاه خود قرار دهید و بعداً به شما بهره کاملی می‌دهد. 12. آنچه را که آگاهانه تایید می‌کنید نباید لحظه‌ای بعد از نظر ذهنی انکار کنید. با این کار خوبی که تصدیق کرده اید خنثی می‌شود. 13. منبع واقعی ثروت شما از ایده های ذهن شما تشکیل شده است. شما می توانید ایده‌ای به ارزش میلیون ها دلار داشته باشید. ذهن ناخودآگاه شما ایده مورد نظر شما را به شما می دهد. 14. غبطه و حسادت مانع جریان ثروت است. از سعادت دیگران شاد شوید. 15. سد راه ثروت در ذهن خود شماست. با داشتن روابط خوب روانی با همه اکنون این بلوک را از بین ببرید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.